این سبزی بیشتر از ما براشون ارزش داره. اینا چه نیازی داشتن ازدواج کنن وقتی با مامان خواهراشون خوشحالن؟ انگار ما فقط براشون ماشین جوجه کشیم. یکی از ماشینا هم خرابه. لازم نکرده نسل این آدم ها رو پرورش بدی. خیلی آدمای خوبی هن که نسلشون ادامه دارشه. یواش حرف بزن، میشنون. قیامت میشه. میشنون که بشنون، بذار بپاشه. بلکه این فرعون و دختراشم با خودش ببره. هر 2-3 روز یه بار عمدن از ما پیش شوهرامون بدگویی میکنن.